در رابطه با مسافرت‌های بعد از عمل قلب بیماران سوال میکنن که آیا ما میتونیم بعد از عمل قلب مسافرتی بریم؟ اینجا باید بگیم بهتر هست تا 20 روز اول بعد از عمل سعی کنید که پزشک معالجتون شما رو ببینه. اگر خدای نکرده مشکلی باشد در همون 2-3 هفته اول این مشکلات رو برطرف بکن. اما اگر فرض بفرمایید مثلا میخواد مسافرت جایی بره، اگر جایی هست که نیاز به نشستنی باشه، نشستن طولانی مدت باشه، بهتر هست هر 1-2 ساعت، هر 2 ساعت بلند شه، یا اگر با ماشین شخصی میره توقفی بکنه، بیا پیاده بشه و یه 10 دقیقه 15 دقیقه پیاده روی بکنه، ماساژ اندام تحتانی، پاها رو ماساژ بده. این البته همونجور که به دقت فرمودید بیشتر برای بیماران هستن که عمل کرونری انجام میدن. عمل دریچه‌ای انقدر نیاز به این اقدامات رو نداره. در پروازهای داخلی هم اگر که معمولا پروازهای داخلی از 1 ساعت 1 ساعت و نیم بیشتر نیست، نیاز به مراقبت خاصی نداره. ولی اگر مثلا با قطار یا با اتوبوس در حال مسافرت هستند، بیمارانی که عمل کرونر شدن میتونن در این فاصله در راهروی قطار یا راهروی اتوبوسی 5 دقیقه 10 دقیقه یه رو پیاده قدم بزنن از تا و ماساژ بدن، مجددا بشن، یعنی هر 1-2 ساعت 10 دقیقه فاصله بزنن و یه ماساژی به پاهاشون بده. متشکرم.